عملیات والفجر مقدماتی. دشمن بعثی با تمام قوا و به کمک 3 کانال بزرگ و میادین مین بیشمار قصد مقابله با پیشروی رزمندگان اسلام به فرماندهی شهید محمود ثابت‌نیا و شهید علیرضا بنکدار را دارد. دشت فکه، بهمن 61، آخرین روز محاصره. چیزی میبینی؟ اینجا رو نگاه کن، یکیشون رو پیدا کردم. کجاست کو؟ یا زهرا، نگاه کن تا تکون خورد، فهمیدم زنده است. دیدمش داره با خودش حرف میزنه. بیا تو هم ببین، نگاش کن. درسته، داره با خودش حرف میزنه. الان خلاصش میکنه. قسمت 12، عروج عاشقانه. هلیکوپترها؟ یا زهرا، همه پناه بگیرید، بشین. به زخمیا برسید. بعثیا دارن میان، بعثیا اومدن. برادر همه لبه این کانال موضع بگیرید، سریعتر.
کافیه. بلند شو ببینم. بیا جعفر جان شما بیا. بریم دو طرف کانال. همه رزمنده ها و مجروحینی رو که میتونن حرکت کنن صدا کنیم بیان اینجا، کارشون دارن. برادرها شرایط موندن تو کانال سخت شده. امشب هر طوری شده باید برگردیم سمت تپه دوقلو. کانال تو محاصره است و بین ما و نیروهای خودی موانع زیادی وجود داره. باید تو گروهای 3 نفره تقسیم بشیم. یه نفر نیروی قدیمی و با تجربه به همراه 2 تا رزمنده دیگه. باید هر جوری که هست خودتون رو به تپه‌های دوقلو برسونید. کسی آمار مجروحین بدحال داخل کانالو داره؟ حدوداً 70 نفر. برادر هادی گروه‌های 3 نفره رو مشخص نمی‌کنی؟ چرا تا یه ساعت دیگه بهتون میگم. یا علی. یا علی. یا علی. یا علی. برادر هادی مجروحه بدحالم با ما برمیگردن عقب؟ میدونین اگه اینجا بمونن چه بلایی سرشون میاد؟ اگه بعثیا بیان تو کانال به هیچ کدومشون رحم نمیکنن. درست میگی ولی نگران نباش. من خودم اینجا پیششون میمونم. پس منم پیش مجروحا میمونم و تا آخرین قطره خونم ازشون دفاع میکنم. همه شما 4 روز تشنگی و گرسنگی و بیخوابی و محاصره رو تحمل کردید. الان اگه میخواید میتونید برگردید. من میمونم. منم هستم. منم میمونم. مرد و مردونه میمونیم و مقاومت میکنیم. ولی برادرها شاید تا آخرین لحظه کسی نتونه به کمک ما بیاد. فکر همه چیزو بکنید. آب و غذا و مهمات نداریم. هر لحظه ممکنه یه اتفاقی بیفته. شما آمادگیشو دارید؟ آره داشت ابراهیم، ما تا آخرش هستیم. از اینجا تکون نمیخوریم. ما میمونیم. لكن الرسول والذين آمنوا معه جاهدوا بأموالهم وأنفسهم وأولئك علامت چطوره؟ اون چند دقیقه پیش مهمون خدا شد. رسول و مؤمنانش با مال و جانشان در راه خدا جهاد کردند و آنهایند که همه نیکویی ها مخصوص آنهاست و همه آنان سعادتمندان عالمند.
ببین چقدر راحت خوابیده. من و احمدی با هم بزرگ شدیم، با هم مدرسه رفتیم، تو یک کلاس بودیم تا اینکه جنگ شروع شد. چون سنمون کم بود کلی دوندگی کردیم تا اومدیم جبهه. معرفی شدیم به همین گردان کمیل. قبل از این عملیات 18 روز تو خط پدافندی فکه با هم بودیم. بعدش برای استراحت تو مرخصی برگشتیم چنانه که بریم دو کوهه و از اونجا برگردیم تهران. برادر ثابت نیا فرمانده گردان اومد گفت قراره چند روز دیگه تو این منطقه عملیات بزرگ انجام بشه. امام منتظر نتیجه این عملیاته. اگه خسته نیستید تو این عملیات خط شکن باشیم. با اینکه بچه‌های گردان دوست داشتن برن مرخصی و پیش خانواده‌شون باشن، ترجیح دادن تو این عملیات شرکت کنن. همین احمد برگشت بهم گفت شاد کردن دل امام از هر چیزی مهمتره. چالی برادر؟ تشنمه ولی حواسم جمعه. به خدا تا الان هیچ کس نتونسته همون ما رو ببره، نه دشمن نه آتیشش. اما الان تشنگی کم کم اذیتمون میکنه. اگه بتونی یکم آب به همون برسونی دمارشون رو در میاریم برادر هادی. حتما برادر، میچشم. به نظرت میخواد چی کار کنه سید؟ نمیدونم، خدا کنه بلایی سر داش ابراهیم نیاد. ایرانی ها، امروز 5 روزه که تو محاصره هستید. بهتره دست از مقاومت بردارید. بیاید تسلیم بشید، کاری با شما نداریم. آب گوارا و غذا برای شما آماده است. حتما تا الان آب و غذاتون تموم شده. دست از لجاجت بردارید. اگه تسلیم بشید مورد عفو قائد اعظم ژنرال منافق بی‌شرف. کسی میدونه این نامرد از کجا صحبت میکنه؟ احتمالا پشت یکی از اون تانکا مخفی شده. هادی برنگشت؟ نه. سربازان ایرانی اگه تسلیم بشید ما بهتون آب و از بچگی تو مجلس اعضای امام حسین یاد گرفتیم تن به ذلت ندیم. اون وقت الان تسلیم بعثی‌ها بشیم؟ برادرها، اگه تسلیم شدیم و دشمن ما رو تو تلویزیون نشون داد و امام هم ما رو ببینه، فکر میکنید به خاطر داشتن همچین رزمنده های افتخار میکنه؟ نصف جونمون کردی برادر. یهو کجا رفتی برادر هادی؟ تا نزدیکای تپه دوقلو رفتم. نزدیکای تپه دوقلو؟ آره، این چند تا قمقمه آبم سوغاتی شما. تقسیم کنید، اول مجروحه بعد رزمنده ها. این یه قمقمه آبم بدید به اسره. برادر هادی اینا 5 روز ما رو تشنه و گشنه نگه داشتن، شما باز به فکر اینایی؟ اینا الان اسیر ما هستن. مولای ما قاتلشو بر خودش مقدم میدونست. چطوری میتونیم دم از علی بزنیم و مرام اونا نداشته باشیم اخوی؟
هیچی مهمات نداریم داش ابراهیم. بچه فقط تکلیف تا نزدیک نشدن شلیک نکنید. سلام ما رو به امام برسونید. از قول رزمنده های کمل به امام بگید همونطور که فرموده بودین ما کم نذاشتیم و تا آخرین نفس جنگیدیم. امدادگر بیاین بچه ها اینجا. یا حسین یا حسین. نیروهای کمکی رسیدم. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین. ابراهیم ابراهیم اومدی؟ میدونستم میای. 22 بهمن روز جشنه. ابراهیم خیلی هیکلیه. این که ابراهیم نیست.
شو برادر. یا علی بگو. قسمت 13 غروب خونین. از کدوم سمت میایین؟ چرا فقط 3 نفرین؟ ما بچه های لشکر 27یم، گردان کمیل. از بقیه چی؟ بقیه رزمنده ها؟ فکر نمی کنم کسی غیر از ما مونده باشه. ما توی این 5 روز بین جنازه ها مخفی شده بودیم. اصلا مهمات نداشتیم. آب و غذامون هم تموم شده بود. یه نفر بود. اون تو این 5 روز کانال سر پا نگه داشته بود. اگه اون نبود همون روز اول اون نامرد از کانال رد شده بودن. اون ما 3 نفر رو فرستاد عقب. اون کی بود؟ میشناختیش؟ اسمش چی بود؟ من که نمیشناختمش، ولی ای کاش میشناختمش. کاش زودتر از اینا میدیدمش. مثل یه فرشته که از آسمون پر کشیده باشه و اومده باشه زمین. تو اون شرایط سخت شوخی میکرد، به هممون روحیه میداد. حواسش به زخمی ها بود. چه صدایی داشت. وقتی که میخوند هیچ صدای دیگه‌ای به گوشمون نمیرسید. موهای کوتاهی داشت. اون ابراهیم بود مگه نه؟ درسته، اسمش ابراهیم بود. من میشناسمش. ما تو کانال با هم بودیم. خب بگو بعدش چی شد؟ روز اول بود. تشنمه. بیا یکم بخور. راستی جریان اون بحثیه رو شنیدی که یه تنه میزنه به گردان ما؟ بحثی؟ گردان ما؟ نشنیدی؟ نه والا. نشنیدی دیگه. هیچ کس نشنیده، چون بحثی جماعت جیگر این کارا نداره. فکر نمی کردم توی این وضع حال کسی بتونه منو بخندونه. اسم شما چیه؟ مخلص شما ابراهیم هادی، بچه میلو خراسون. من بیحال یه گوشه افتاده بودم. انگار داشتم خواب میدیدم. یکی بود که یه تنه کل بحثی‌ها رو حریف بود. هر بحثی رو که هدف میگرفت تیرش خطا نمی‌رفت. چشم و چراغ همه بچه‌های کار. جانم چی کار میکنی؟ یکم استراحت کن. زخم خود بندم، بعدش میبرمت اون طرف. خودتو خسته نکن. اینجا با اونجا چه فرقی میکنه؟ من که جونی تو تنم نمونده.
جون تو تن منه. تا من زنده هم هوای همتون رو دارم. هم ننه من غریبم بازی در نیار. بچه ننه بازی هم حدی داره. یه سواری مفتی میخوایی بخوری بازم قور میزنی؟ هر بس میرسونم به دیسگاه بعدی تای کانال پیاده بود. یه آبی هم بهت میدم. بعدش هم بگی بخوای. ها؟ خوبه؟ چرا ساکت شدی؟ اخوی یه خورده صبر میکردی صورت ماهیتو موقع رفتن میدیدم. بعد از انفجار من از حال رفتم و دیگه ندیدمش. یعنی بعد از اون انفجار من دیدمش. رفت بالای کانال روی یه بلندی. وقتی داشت اذان میگفت در حالی که بی حال افتاده بودم یه گوشه، جون گرفتم. همه جون گرفتن. سرمو به سختی آوردم بالا، دیدم بدون توجه به توپ و گلوله تو تیررس بسیا با آرامش کامل داره اذان میگه. بعدش هم یه نماز جماعت با یه حال عجیب روحانی توی کانال خوند. همه چی به ابراهیم ختم میشد. هر کسی هر کاری داشت به اون میگفت. مگه دستور عقب نشینی به شما نرسیده بود؟ اتفاقا این سوالو یکی از رزمنده های مجروح از ابراهیم پرسید. شما هنوز اینجایی؟ مگه دستور عقب نشینی ندادن؟ چرا دستور دادن؟ ولی چطور میتونم این همه مجروح شهید رو بذارم برم؟ هنوز تو کانال خیلی هستن که نتونستن برگردن. چی کار میخوای بکنی؟ نمیتونیم از کانال بریم. تو تیررس بسیاییم. باید صبر کنیم برگردن عقب. اگه برنگردن چی؟ در هر صورت همه با هم برمیگردیم. آقا ابراهیم شما هستین؟ آره برادر جانم. یه چیزی بگم راستشو میگی؟ تا از من دروغ شنیدی؟ نه نشنیدم، ولی بعضی سوالا رو جواب نمیدی. چی میخوای بپرسی؟ جون ابراهیم سخت نباشه. سخت نیست ولی جواب میخوام. چند روز آب نخوردی؟ گفتم که سوال سخت نپرس. من آب میخوام ولی اگه تو نخوری منم نمیخورم. من تشنم نیست. در ضمن تو مجروحی، خون ازت رفته. تشنمه ولی تا تو آب نخوری منم نمیخورم. باور کن من تشنه نیستم برادر. مثل آقامون ابوالفضل ساقی تشنه لبی. جان ناقابل من فدای عباس. 2 روز آب نخوردی، این لبا میگن تو خیلی تشنه ای. السلام علیک یا ابا عبدالله و علی الارواح التي حلت بفنائک. علیک منی سلام الله ابدا ما بقیت و بقی اللیل و النهار ولا جعله الله آخر العهد منی لزیارتکم. السلام علی الحسین و علی علی ابن الحسین و علی اولاد الحسین و علی اصحاب الحسین یا ابا عبدالله.
یا ابا عبدالله، یا ابا. بچه ها گفتن شما و آقا ابراهیم بچه محلید و از بچگی با هم بودید. اما من میگم مهم نیست چقدر با ابراهیم باشم. چند دقیقم کافیه تا جذبش بشم. خوش به حالت که سالها با ابراهیم بودی و کلی ازش خاطره داری. نمیدونم کجاست ولی هرچه هست امیدوارم سالم باشه. هنوزم معلوم نیست شهید شده باشه. یعنی ممکنه؟ بله ممکنه. اون تو کانال چندین بار گلوله و ترکش خورد ولی از پا نیفتاد. آخرین بار کی اونو دیدی؟ سر یه رزمنده رو توی آغوشش گرفته بود. حال عجیبی داشت. روز سوم محاصره بود. چیزی نیست. الان میبرم عقب. این عکس مادرمه. یه چیزی موقع رفتن ازم خواست. گفت حلالت نمی کنم اگه بری و برام تربت کربلا نیاری. هرچی گفتم نه کربلا تو خاک بعضی از ما که نمیریم خاک اونا رو بگیریم. میریم خاک خودمون رو پس بگیریم. به خرجش نرم. اگه برگشتی چفیه همون براش بدم. بگو حسین دستش از دنیا کوتاه شد. بگو عوضش اونطونیا پیش سید و شهدا شفاعتتو میکنن. پادر داره سالها زمین گیره. آقا ابراهیم میری پیش مادرم دیگه مگه نه؟ بهش بگو بگو حسین گفت آقا روح آقا واسم از وقتی اومدم اینجا دیگه نمازم قضا نشده. مگه نه ابراهیم؟ این عکس چپی من اگه تونستی تو تربت سید و شهدا بهش بده. یعنی من تو این دنیا موندنیم؟ اگه موندنیم بهت قول میدم تربت سید و شهدا رو بهش برسونم. انشالله یه روزی با پای خودش میره کربلا مطمئنم. با بلند کردن هر شهید تازه بغض گلوش بیشتر میشد. بیرمق و خسته و تشنه بود ولی پر از انگیزه. اون باید به وصیت تمام این شهدا عمل میکرد. پس باید برای زنده موندن تلاش میکرد. میدونست تا اون هست کانال سقوط نمیکنه. امید همه بچه ها به اون بود. به اذان و مناجات و نوحه‌هاش، به ایثار و شجاعت و پهلوانیش. خب بعدش چی شد؟ روز چهارم دیگه چیزی برای خوردن نداشتیم. آبم تقریبا تموم شده بود. همه بیرمق چشمشون به یه نفر بود. ابراهیم. اللهم رب النور العظیم و رب الکرسی الرفیع و رب البحر المسجور. اللهم رب نور العظیم و رب الکرسی الرفیع و رب البحر المسجور. روز پنجم همه چی یه جور دیگه بود. حالا که مردونه تصمیم گرفتیم ایستادگی کنیم، اگه هممون شهید باشیم تنها نیستیم. مطمئن باشیم مادرمون حضرت زهرا میاد و به ما سر میزنه. شما یاران امام جانانه در مقابله نامردم مقاومت کردین. سرما، تنهایی، تشنگی و گرسنگی هم نتونستم اونتون رو ببره. زخمای شما دهن باز کرد ولی خودتون لب از لب باز نکردین. آیندگان هیچ وقت رشادت شما رو فراموش نمیکنن. اونا راز کانال کمیل رو میفهمن. دشمن نزدیک کار کانال رو یه سره کنه. من شرمنده شما شدم ولی تو همین لحظه هم امید به پیروزی دارم. پیروزی یعنی مقاومت با تمام وجود. خدای بزرگ شاهد، ما همگی با تمام وجود مقاومت کردیم و حالا توی غروب خونین 22 بهمن 61 تو حسرت به دلم مونده.
اینکه دست به پیکر دارم و قمقمه هم خالیه. حسرت دوم من نامه و عکس و وصیت‌نامه و چفیه و انگشتریه که باید به یک کسایی برسونم و تربت آقا برای مادر یکی از شهدا. خدا پشت و پناه همتون. یا حسین. سلام ما رو به امام برسونید. از قول رزمنده های کامل به امام بگید همونطور که فرموده بودین ما کم نذاشتیم و تا آخرین نفس جنگیدیم. بعد از اون روز دیگه ابراهیم رو ندیدم. انگاری که گمش کردم.
شرمنده که خبر خوبی برام نداشتم. دشمنت شرمنده. مطمئنم هر جا که از حتما جاش خوبه. جاش توی قلب تک تک رزمنده های بسیجیه.